سلام علیکم به همه پادپیسچکان کانال کلیان KRCM. مرامت شعرهای غریبی برای شما. اگر پسندتان آید حتما کلاس را پخش کنید. غریب پایی به زنجیر بسته دارد، غریب بال و پری بشکسته دارد. به یادی گلشن و باغ و بهارش، غریب قلبی زیغم دل خسته دارد. چشمم ز فراق دم به دم می گرید، از فرق سرم تا به قدم می گرید. می گریم و زار می نویسم نامه، از این گریه من قلم می گرید. در شور زمین بلبل نالان ماییم، در گریه مثال ابر باران ماییم. چشمی همه کافر و مسلمان به وطن، دور از وطن و جدا ز یاران ماییم. ما بلبلکانیم چمن گم کردیم، تاجیک بچگانیم وطن گم کردیم. آواره هر دیار دور از در و یار، با شیوه مادری سخن گم کردیم. سری کوهی بلند آسمان هفتم، غریبی میکشم در شهر مردم. غریبی ها مرا دلگیر کرده است، فلک در گردنم زنجیر کرده است. ای باد صبا خبر ببر سوی وطن، بر جمع برادران و بر مادر من. یک دم بنشین در ته این بید چمن، ما را نبود نصیب جز یاد وطن. ای هموطن بدان که تو را در خانه انتظارم، مادر و خواهرت، دادر و پدرت دایم چشم براهم. همسر مهربان از حسرت کاخ آرزو شکسته، می پیوندد از نازی خیالش به دل شیشه بشکسته. جگربندی کوچکت هر شب می خوابد، با دیدار تو کی بر می گردد پدری عزیز و تکیه گاه و سخنگو. مادرت بنانی گزیده طرف خانه نگه کرده، می سازد کاخ آرزو در اندیشه های پراکنده. خواهرت به امید آمدن برادر گلدوزی کرده، می آرد پیش رو پایانداز و سرور و توی عروسی. همه انتظار، همه مشتاق صحبت و ارمان ها. خدایا برسان هر تاجیک را به پیروزی و ششتن ها. برادر عزیز، خداوند مهربان همتان را به راه راست هدایت کند و در پناهش نگه دارد.